یه نکته خیلی مهم بچه‌ها، چهره کندل ها دلیل ورود به معامله نیست. اصلا قدرت کندل ها دلیل بر ورود معامله من نمیشه، چون باید ببینم در کجا قرار داره و آیا استراتژی من جواب میده یا نه. ببینید من اینجا دو کندل خیلی پرقدرت دارم که با تشکیل این دو کندل خیلی از معامله‌گرا میخوان بیان در این نواحی یا یکم پایین‌تر معامله لانگشون رو بگیرن برای معاملات بالاتر، ببینید که آقا این بازار یه روندش سودیه. ولی نکته اصلی ببینید من اینجا یک سقفی دارم، اگه اومد پشت این سقف من کلوز داد، شما اون موقع اجازه دارید معامله کنید. در غیر این صورت اگه شما هر جای این استاپ می‌داشتید، ببینید حتی مثلا پشت این کندل استاپ بدارید، این میاد استاپ شما رو در نهایت میزنه و ببینید نمیذاره شما از این معامله لانگ سود ببرید. ولی اگه ببینید اینجا یه نفوذ میکنه بازم قبول نیست، کلوز بده بچه‌ها. ببین هر وقت کلوز داد، ببینید اینجا کلوز میده بالای این محدوده، شما اینجا اجازه معامله لاین دارید برای اهداف بالاتر. ببینید قشنگ میتونید یه سود خیلی خوبی به دست بیارید. امیدوارم براتون مفید بوده باشه. پرسود داشتیم.